خب در این بخش میخوایم به آموزش نوت‌نویسی برای سازهای کوبه‌ای بپردازیم. سازهای کوبه‌ای ایرانی مثل تنبک و دف و هر ساز کوبه‌ای دیگه‌ای که میخوایم براش نوت بنویسیم. در این قسمت میخوایم که درباره نوشتن نوت برای سازهای کوبه‌ای صحبت بکنیم که مثلا در سازهای ایرانی مثل تنبک و دف. ببینیم که باید چه کار بکنه. من میرم اول یه فایل جدید باز میکنم از منو فایل، قسمت نیو و دیفالت داکیومنت رو انتخاب میکنم دیگه که یک صفحه خام رو به من بده. باز اینو تا یه حدی بزرگ میکنم که بهتر ببینیم. مرحله بعد اینه که بیام خط حامل رو مناسب سازی بکنم برای ساز کوبه‌ای مورد نظرم. چیزی که مسلمه اینه که از 5 خط ما هیچ وقت استفاده نمی کنیم برای ساز کوبه‌ای. حالا نه هیچ وقت، ولی بیشتر برای سازهایی که کوک نمیشن منظورمه. مثلا تیمپانی در ارکستر سمفونیک سازیه که قابلیت کوک شدن داره و اگر دقت بکنید توی پارتیتور ارکستر برای اون هم خط حامل 5 خطی میذارن و معمولا با کلید فا می نویسن که قابل کوک شدن چون هست بشه کوکی که مورد نظر هست رو روش نوشت. اما مثلا سازی مثل تنبک، دف یا حالا سازهای دیگه‌ای که ساز کوبه‌ای محسوب میشن و قابلیت کوک شدن ندارن، نیازی نیست که ما از 5 خط حامل و کلید حتی استفاده کنیم. حالا میخوایم تو این قسمت به شما آموزش بدیم که چجوری میتونید این خطوط حامل رو تعدادش رو تغییر بدیم و کلید رو هم کلید مناسبی برای ساز کوبه‌ای بذاریم. خب برای تغییر تعداد خطوط حامل میایم در منو ویندو و اولین گزینه هستش اسکور منیجر که همونجوری که مشاهده میکنید کلید میانبرش هم کنترل به اضافه کی هست. من اینجا با کنترل کی بازش بکنم. خب این پنجره دو قسمت هست که یه قسمت اطلاعات مربوط به فایلتون هست که حالا اینجا مشخص میشه که هیچی، از تایتل و ساب تایتل و اینا که هیچی، و سربرگ دوم که کلیک بکنه اینسترومنت لیست. اینجا شما پنجره ای رو مشاهده میکنید که ما در واقع با این قسمتش کار داریم. اینجا نوشته استاف یعنی خط حامل و جلوش نوشته استاندارد 5 لاین، یعنی الان روی حالت استاندارد 5 خطی هست که من اینجا میتونم گزینه یک خطی، ببینید چه گزینه‌ای داره، یک خطی با خط میزان کامل، یک خطی با خط میزان کوتاه و بدون خط با خط میزان کامل، یه دونه هم گزینه داره آدر. بهتون بگم که اول میتونیم ما اینجا یه دونه یک خطی انتخاب بکنیم. همونجوری که مشاهده میکنید خطی که به جا میمونه در واقع خط وسط هست، یعنی خط سوم حامل هست که خب وقتی ما روش نوت مینویسیم طبق حالت عادی دوم نوت رو میندازه به سمت پایین و نسبت به کسر میزان یا میزان نما هم میبینید که در وسط این دوتا عدد صورت و مخرج میزان نما میفته. حالا اگر ما همچین خطی مورد نظرمونه و خط حامل هم میبینید که خط میزان هم به این شکل بالا پایین خط حامل قرار میگیره. اگر همچین چیزی مد نظرمون میتونیم از همین حالت استفاده کنیم، اگر نه که حالا حالتهای دیگه هم هست که الان در موردش صحبت میکنیم. من دوباره با کنترل کی این پنجره رو باز کردم. حالا میام تو قسمت این دوباره میذاریم رو حالت استاندارد، بعد میایم تو قسمت آدر. قسمت آدر رو که انتخاب میکنیم ببینید یه پنجره باز میشه استاف ستاپ و در اینجا ما میبینیم که 5 خط حامل هستش نمایش داده میشه تو قسمت پریویو و میتونیم اینجا بیایم گزینه کاستوم استاف رو انتخاب بکنیم. با این کار یک خطکش عمودی اینجا نمایان میشه که تشکیل شده از یک سری مربع‌هایی که روی هم قرار گرفته. به ازای هر خطی یک مربع وجود داره که الان این 5 خط حامل ما 5 تا مربعی که روی هم قرار گرفتن روشن شده که به ازای هر مربع خطی رو ما داریم میبینیم. حالا اگر اون مربع خاص رو
هر کدوم از مربعایی که نمیخوایم رو روش یک کلیک مجدد بکنیم، اون خط هم پاک میشه. من الان بالا و پایینی رو برداشتم و 3 خط موند. دقت بکنید که نیازی نیست حتما خطا کنار هم باشه. مثلا من میتونم اینجا از این 5 خطی که بود خطهای بینش رو بردارم، در واقع خط اول و سوم پنجم باقی موند. بستگی به اون کاری داره که ما میخوایم بنویسیم. یعنی شما در این قسمت با هر حالتی که دلتون بخواد میتونید خط حاملتون تنظیم کنید. حتی بیش از 5 خط بکشین یا 2 سری 3 خطی بکشین برای یک استف. حتی اینا رو هر جور که دلتون بخواد میتونید تنظیم بکنید. بعد که انجام شد اوکی میکنیم و این میاد روی خط حامل اعمال میشه. و برای تغییر کلید ابتدا میتونیم از 2 جا اقدام بکنیم. یکی همین پنجره هست که اینجا نوشته first clef، یعنی اون کلید اولیه، و ما اینجا با کلیک روی این فلش میتونیم به همه کلیدهای ممکن دیگه‌ای که فیناله برای ما تعبیه کرده دسترسی داشته باشیم، که معمولا برای ساز کوبه‌ای یا از این کلید یا از این کلید استفاده میکنن. حالا من این رو انتخاب میکنم و میبینیم که اینجا قرار گرفت. اگر از اینجا هم نخواستیم اقدام بکنیم، من میذارم دور کلید صلح. این پنجره رو که بستیم، اینجا یه دونه کلف تول داریم توی خطکش ابزار بالای صفحمون. من کلف تول رو که فعال بکنم میتونم بیام روی خطوط حامل کلیک بکنم و از اینجا دسترسی داشته باشم به کلیدهایی که فیناله برای ما تعبیه کرده و از اینجا قسمت این کلید رو انتخاب بکنم. خب این از کاری که میشه برای سازه کوبه‌ای کرد. نحوه نوت نویسیش هم به همون شکل نوت نوشتن حالت عادی هست. اگر فرض مثال ما بخوایم که در حالت عادی همه دومه نوت هامون به سمت بالا یا پایین قرار بگیره، این رو هم بگم خدمتتون که دیگه قسمت سازه کوبه‌ای تکمیل بشه. میایم تو قسمت استف تول و کل خطوط رو انتخاب میکنیم با کنترل آ و روی قسمت انتخاب شده دوبل کلیک میکنیم یا یک کلید اینتر رو میزنیم. پنجره استف اتریبیوتس که باز شد یه قسمتی داره استم ستینگ. این استم ستینگ رو که بزنیم پنجره باز میشه که حالا با تنظیمات دیگهش من کاری ندارم. اگر این قسمت شما نوشته استم دایرکشن، یعنی سمت قرار گرفتن دوم نوت، که در حالت عادی روی گزینه دیفالت دایرکشن هست، یعنی همون حالتی که از خط سوم به بالا دوم رو به پایین میندازه و از خط سوم به پایین، یعنی بین خط دوم و سوم به پایین، دوم نوت به سمت بالا قرار میگیره. اگر ما چیز غیر از این بخوایم، یعنی بخوایم همیشه بالا یا همیشه پایین قرار بگیره، 2 تا گزینه بعدی رو انتخاب میکنیم. گزینه دوم نوشته همیشه بالا always up و گزینه بعدی نوشته که always down، یعنی همیشه دوم نوت ها به سمت پایین قرار بگیره. اینجا اگر من always up رو انتخاب میکنم، خب الان میام با SPD شروع میکنم نوت نوشتن. الان ببینید دارم روی خط وسط مینویسم ولی دوم نوت میره بالا، میرم بالا، بازم میبینید دوم نوت بالاست. دقت بکنید دیگه دوم نوتی رو پایین نمیندازه، مگر اینکه بخوام خودم جهت دوم نوت رو استثناً تغییر